جنگ موشکی سپاه و ارتش در ایران. ارتش در مقابل آزمایشات موشکی سپاه. تمرینات سنگین قرارگاه راهکنشی پدافندی در بحث تهاجم و پدافند اون. از نوتام دریای کاسپیان چه میدانید؟ سلام عرض ادب خدمت همراهان عزیز چنل جنگاور. خیلی خوش اومدید به یه ویدیو دیگه از چنل خودتون. امروز اومدیم در رابطه با موضوعی صحبت کنیم که جایی ندیدیم به اون اشاره بشه. موضوعی در رابطه با نوتام دریای کاسپیان. چند سبایی هست که در منطقه چهارم نیروی دریایی ارتش یک نوتام سنگین حاکم شده و گویا هیچ وقت پایانی برای این نوتام وجود نداره. ما هم قراره این نوتام رو بررسی کنیم و ببینیم دلیل و اهمیت این ماجرا چیه. پس ممنون میشم تا انتهای ویدیو همراه ما باشید. قبل از همه چیز اگه تا الان ما رو سابسکرایب نکردید حتما ما رو سابسکرایب کنید و با لایک و کامنت حمایت کنید تا خانواده جنگاور بزرگتر از روز گذشته خودش بشه. بریم سراغ اصل ماجرا. هر وقت نوتامی در کشور اعلام میشه و یا پایان داده میشه، یک نوتام همچنان باقی هست و اون نوتام متعلق به پایگاه دریایی آستاره‌ی نیروی دریایی ارتشه. پایگاه دریایی آستاره‌ی ارتش به دو واحد تقسیم میشه. اولین واحد اطلاعاتی است که این پایگاه موظف تمام عبور و مرورهای دریایی در منطقه کاسپیان رو رصد کنه و نذاره کسی به آبهای سرزمینی ایران نفوذ کنه. دومین مأموریت این پایگاه که به واحد دوم نیروی دریایی ارتش میرسه، در آستارا واحد پدافندی هست. این پایگاه تنها پایگاه نیروی دریایی ارتش در شمال کشور هست که گویا سامانه پدافند هوایی 15 خرداد را عملیاتی در اختیار داره و باعث شده زیر نظر قرارگاه راهکنشی پدافندی ارتش، یعنی همون قرارگاه مشترک پدافند هوایی خاتم الانبیاء ارتش باشه. یک نکته رو هم همین اول ماجرا بگیم که تمامی نوتام های صادر شده در ایران رو این قرارگاه برقرار کرده. چه نوتام برای حملات موشکی به اسرائیل، چه تمرینات و آزمایشات نیروهای مسلح و غیره. حالا باید اصل ماجرا رو بهتون بگیم. این نوتام که برای منطقه نیروی دریایی ارتش حاکم هست، متعلق به آزمایشات موشکی برد بلند ایرانه. چه موشکی که اخیراً از تهران پرتاب شد به سمت این سایت، یا چه موشک‌های برد بلند دیگر که توسط هوافضای سپاه، وزارت دفاع و خود نیروی دریایی ارتش تست میشن. و این سایت مأمور به چک موشک‌های برد بلند ایرانه که آیا میتونن با اون مقابله کنن یا خیر، و یا پارامترهای دیگر در رابطه با موشک پرتاب شده، مثلا توان درگیری سامانه پدافندی. اما چه موشکی به این سایت آموزشی پرتاب شده؟ موشک پرتاب شده موشک غاره‌پیمای ساخت ایران هست که بر پایه ماهواره بر قائم ساخته شده، یعنی موشک قائم 105 و 120. این ماهواره بر دارای وزن 23.5 تن و طول 18 متریه که در دو نسخه 3 و 4 مرحله‌ای توسعه یافته. نسخه 3 مرحله‌ای قائم 105 برای پرتاب محموله‌ای به جرم 120 کیلوگرم به مدار دایروی 400 کیلومتری و نسخه 4 مرحله‌ای برای پرتاب محموله‌ای به جرم 200 کیلوگرم به مدار دایروی 400 کیلومتری توسعه یافته. ماهواره بر قائم 105 برای مرحله اول از موتور رافع، مرحله دوم از موتور نافع و برای موتور مرحله سوم از موتور سلمان بهره میبره. هر سه موتور به شدت موتورهای قدرتمند و قوی هستند که میتونن کلک‌های سنگینی رو حمل کنن. ضریب ساختاری در قائم 100 احتمالاً بین 8 تا 9% باشه. هر ضریب ساختاری کمتر باشه، برد بیشتری رو خواهید داشت و هر چند بتونید ضربه ویژن افزایش بدید، برد باز افزایش خواهد داشت. اما برسیم به موضوع بعدی، یعنی ارتقا از ماهواره بر به موشک غاره‌پیما. با عکس‌های بیشتری که منتشر شدن میشه دید که نسخه بهینه شده قائم 100 از بارک‌های زوزنقه‌ای شکل متحرک استفاده میکنه و سیستم تراس رولی که پیشتر برای پایدارسازی با سوخت مایع هایپرگالیک استفاده شده بود، حذف شده و بدین روی پایدارسازی فقط توسط بارک‌های کوچک صورت میگیرد. استفاده بهینه عملیاتی این سامانه در قالب یک موشک میانبرد 5500 کیلومتری با سر جنگی 500 تا 750 کیلوگرمی بسته به اینه که حذف تراس رولی تا چه اندازه باعث کاهش وزن شده و چه سبکسازی هایی صورت گرفتن و آیا خود سوختم باز بهبود یافته خواهد بود؟ موشکی در این برد در ارتفاع 50 کیلومتری از سطح زمین سرعتی بالغ بر 17 ماخ خواهد داشت که بسیار قابل توجه خواهد بود. نقطه زنی در همچنین بردی با CP زیر 30 متر بسیار شگفت انگیز خواهد بود
و قابل دسترس هم هست. این موشک برای پایگاه‌های ناتو در اروپای غربی و همچنین پایگاه راهبردی دیگو گارسیای آمریکا در 3900 کیلومتری چابهار با محموله سنگین‌تر و خوشه‌ای کلیدی خواهد بود. اما موشک قائم 105 که موضوع بحث اصلی امروزه، موشکی که خیلی‌ها بهش سجل سم میگن. اطلاعاتی از ماهواره بر قائم 105 منتشر شده که طبق این اطلاعات سرعت به دست اومده پس از پایان مرحله دوم 4390 کیلومتر بر ثانیه در ارتفاع 180 کیلومتریه و بدین روی برد این موشک با محموله 2 تنی یعنی موتور سلمان 1900 کیلوگرمی به اضافه ماهواره 120 کیلوگرمی به تقریباً 3000 کیلومتر در قالب یک موشک 2 مرحله‌ای سجل 3 میرسه. در اینجا موتور سلمان هم بخشی از سر جنگی حساب شده. چنین موشکی با سر جنگی 2 تنی بسیار مناسب حمله‌های گسترده خوشه‌ای در برد 3000 کیلومتری خواهد بود. در تصویر مسیر یک ماهواره بر رو می‌بینید. اما برای یک موشک بالستیک نیازی به پیمایش چنین مسیری نیست و بدین روی میشه واسه مسیری تخت‌تر از اتلاف انرژی جلوگیری کرد و به سرعت نهایی بیشتر و به برد بیش از 3000 کیلومتر با کلاهک 2 تنی دست پیدا کرد. حالا بیایید به موتور رافع و تغییرات ماهواره بر قائم 105 بپردازیم. موتور سوخت جامد رافع دارای بدنه کامپوزیتی از جنس کامپوزیت فیبر کربونه که تا حد زیادی در کنترل دما و وزنه‌سازی نقش داره. طول پیشران رافع 9 متر و قطر اون 1.25 متر مطابق با قطر استاندارد موشک‌های میان برده. طبق ویدیوی منتشر شده ناظر این موتور از نوع ترانسفکتور کنترل یا TVC هستش. در جدیدترین پرتاب ما شاهد تغییراتی در شکل بدنه موشک بودیم، یا بهتر بگم ما شاهد تغییراتی در بخش فیرینگ بودیم. اما این فیرینگ چی هستش؟ این فیرینگ در واقع پوشش یا پوسه ماهواره هست که در سر ماهواره برقرار داره. با این تغییر میزان FD یا F drag کاهش پیدا میکنه و به نوعی مقاومت هوا رو تا حدی از روی موشک کم میکنه که در نتیجه میزان مصرف سوخت بهینه‌تر خواهد بود و موتور میتونه موشک رو تا برد بالاتری ببره و پرتاب موفقیت‌آمیز باشه. این موشک از لحاظ راهبردی هستش که امکان داره با کلاهک‌های فوق سنگین به اسرائیل برسه و با کلاهک‌های MRV میشه به اروپا حملات فوق سنگین و مخربی رو انجام داد. اما تنها احتمالی نیست. سجل 4 هم جزء این احتمالاته. موشکی فوق سنگین و 4 مرحله‌ای که تصویرش رو می‌بینید. این موشک اطلاعات زیادی ازش در دسترس نیست، اما در حد و اندازه موشک مینوتمن 3 آمریکا هست. این موشک نیازمند یک موتور فوق‌العاده است که موتور RD250 که یکی از موتورهایی هستش که با کره شمالی ساختیم بسیار گزینه مناسبی برای این موشکه. این موشک به احتمال زیاد میتونه بین 8 تا 12 کلاهک اتمی با خودش حمل کنه که بسیار اون رو مهیب و نابودگر میکنه. اما یک موشک اتمی باید چه ویژگی‌هایی داشته باشه؟ مهمترین بخش یک موشک سیستم هدایتی اونه یا همون پلتفرم هدایتی. اینرسی این است که موقعیت موشک رو با اندازه‌گیری مداوم شتاب اون پیگیری کنیم. با ادغام شتاب سرعت رو به دست میاریم و با ادغام سرعت موقعیت رو به دست میاریم. ناوبری اینرسی خودکفاست. یک مزیت بزرگ برای موشک و یک مزیت بزرگ برای موشکه، زیرا دشمن نمیتونه ناوبری شما رو مختل کنه. قسمت سخت اندازه‌گیری شتاب و زوایا با دقت فوق‌العاده است، زیرا حتی خطاهای کوچک با حرکت موشک چند برابر میشه. این سکو شاید روی 2 گیمبال بریلیومی نصب شده باشه. بازخورد ژیروسکوپ ها 3 موتور گشتاور رو برای چرخوندن گیمبال ها به حرکت در میارن تا سکو ثابت رو بدون توجه به پیچش و چرخش موشک دقیقاً در همون جهت نگه دارن. شتاب سنج‌ها در امتداد 3 محور عمود بر هم قرار دارند، بنابراین هر یک شتاب را در امتداد یک محور اندازه‌گیری می‌کنند. محورهای شتاب سنج با محورهای پلتفرم همتراز نیستند و این شتاب عمدتاً بالا رو در سراسر شتاب سنج‌ها توزیع می‌کند و دقت را افزایش میده. 2 آینه تراز به سکو پایدار اجازه میدن تا با دستگاه دقیقی به نام اتوکالیمیتور تراز بشن. قطب‌نمای ژیروسکوپ از چرخش زمین برای تعیین دقیق شمال استفاده میکنه و یک تکنیک همترازی پشتیبان ارائه میشه. هم آینه‌های تراز و هم قطب‌نما ژیروسکوپ رو میتونن تا یک زاویه دقیق بچرخونن که توسط تفکیک کننده گزارش میشه. در کنار این سیستم هدایتی باید یک کامپیوتر هم برای اجرای فرامین لازم در کار باشه. کامپیوتری که ترانزیستوریزه باشه.
این کامپیوتر مملو از ترانزیستورها، مقاومت‌ها، دیودها و سایر اجزا هستش. این بورد یک تقویت کننده خوندنه که سیگنال‌های هارد دیسک رو تقویت میکنه. کامپیوتر از منطق دیود مقاومت و منطق دیود ترانزیستور برای به حداقل رسوندن تعداد ترانزیستورها استفاده میکنه. در نتیجه از 6282 دیود و 5094 مقاومت در مقایسه با 1521 ترانزیستور سیلیکونی و ژرمانیومی استفاده میکنه. از اونجا که رایانه ها به صورت وارونه شده قرار خواهند گرفت، بردها در داخل قابل مشاهده نیستند و توسط برد اتصال مسدود شدند. فناوری پیشرفته در اون زمان لحن‌کاری ایندیوم قلب با نقطه ذوب پایین توجه کنید. آمپلیفایر بخش بعدی از سیستم های هدایتی هستش. تقویت کننده رابطه بین کامپیوتر و بقیه موشک رو فراهم میکنه. تقویت کننده سیگنال های کنترلی رو به 4 مرحله موشکی ارسال میکنه که موتورها و فرمان رو کنترل میکنه. اما تقویت کننده فقط برای سیستم هدایتی نیست، بلکه برای کلاهک و دیگر اجزای منفجره اون هم به کار میره. تقویت کننده سیگنال های کنترلی رو به سیستم ورود مجدد یعنی کلک‌های جنگی همچنین توزیع کننده میفرسته که ابرهای سیمی رو منتشر میکنن تا رادار دشمن رو مسدود کنه. تقویت کننده همچنین سیگنال هایی رو از طریق کابل ناف از تجهیزات زمین ارسال و دریافت میکنه. آمپلیفایر دارای 5 برد سویچینگ برق، 1 برد درایور سوپاپ، 3 برد تقویت کننده ترو و 1 برد کنترل ACTR، برد سیستم در سمت چپ با خازن‌های بزرگ و مقاومت‌های دقت 100% قابل مشاهده است. در سمت راست اون برد رمزگشا قرار داره که احتمالاً دستورات رایانه رو برای انتخاب یک دستگاه ورودی یا خروجی خاص رمزگشایی میکنه. باتری در سیستم راهنمایی بسیار غیر معموله، زیرا یک باتری ذخیره است و تا زمانی که فعال بشه کاملاً بی‌اثره. یک باتری نقره‌ای رویه که الکترولیس اون به طور جداگانه ذخیره میشه و به باتری اساساً عمر مفید بی‌نهایت میده. برای روشن کردن باتری در حین پرتاب، یک ژنراتور گاز در داخل باتری توسط یک اسکویپ مشتعل میشه و فشار گاز الکترولیت هیدروکسید پتاسیم رو از مخزن خارج کرده و به باتری وارد میکنه و باتری رو در کمتر از 1 ثانیه انرژی میده. البته باتری فقط یک بار قابل استفاده است و نمیتونید اون رو تست کنید. این ولتاژ 28 ولت در 14.5 آمپر ساعت رو تامین میکنه و برق مورد نیاز سیستم هدایت و بیشتر موشک رو تامین میکنه. یک باتری جداگانه نیروی موشک مرحله اول رو تامین میکنه. خیلی ممنونم که همراه ما بودید دوستان. بسیار سپاسگزار میشیم که چنل ما رو داخل یوتیوب و تلگرام دنبال کنید تا از اخبار ویدیوهای نظامی جدیدتر مطلع بشید. تا قسمت‌های دیگه خداگاه و نگهدار.